औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमुदा سه چیز است که از گناه خودشی بزرگتر است. یعنی وقتی انسان گناه انجام میده یک کارهایی مونه که او کارها یا او چیزها از خود گناه هم بزرگتر است. او ای است که یکی که انسان وقتی گناه مونه گناه را ریزه خیال کنه. او بابا ٹھیک دیگه ما اگو کس ریز ظلم کردم، حق اگو کس خوردم، ما فراد کردم، ما دوکه کردم، بس ٹھیک دیگه. یعنی گناه را بسیار کمرزیش که است توخ کنه. در حال که ریزه سی ریزه گناه را انسان انجام میده، در مقابل این توجه کنه که ما معصیت از او هستی را منو که کائنات را به وجود آورده، این دنیا را به وجود آورده، ما را به وجود آورده. او خدایی که مالک یوم الدین است، او خدایی که رحمان و رحیم است، او خدایی که قهار است. ما در مقابل از او در معصیت منو واقعا نزنی من انسانی کم سے کم اگر در دل انسان ایمان باشه، او اگر گناه کرد پشیمان میشه، چه ریزه گست گناه هم باشه. چی جایی که انسان در منی سوسایتی اگر تو کنه که غیبت مونه شفتل ولی غیبت مونه، چی جایی که انسان بینگرنه تهمت میزنه، اصلا چرت نمیزنه که ما در تهمت میزنیم، اصلا چرت نمیزنه. چی جایی که انسان ایگو کس را آبرویشی ببره، این خاص گناهی کبیره است. لذا انسان گناه حتی ریزه گناه را مونه باید دزی نیت نکنه که گناه را ٹھیک دیگه گناه شد از گیرز من او ٹھیک ما دروغ میگم درو ایگو قسم دیدی ایگو غیبت مونه ایگو گپ میزنم دروغ به گردن راوی بابا دروغ به گردن راوی هست تو هم یک چیزی درو میگی درو. یک دو افتخار کردن گناه، از گناه که انجام داد خوشحال چونه، یعنی به گناه خو افتخار کنه، خدا نجات بده. انسان پشیمانی که یک لبه انسان گناه کنه و خوشحال چونه. منی سوسایتی خو مینگه نیزانی من که بعضیا منی سوشال میدیا ما فلان گانه رو گوش کردم وا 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 بسیار مزهدار بود، یعنی خوشحال میشه. کنسرت گرفتیم ما امروز بسیار کس خوشحال میشه. بے حیایی و محرم و نامحرم کس یک جای مخلوط دارسی اصلا خوشحال هستن. لذا این چیز خطرناکتر از انجام از گناه هسته. و گناه در جای خو این چیز و این نیت و این خوشحالی خطرناکتر است زنی من. و سه که از گناه که در خودشی هم خطرناکتر است. سیمنا چیز او اصرار به گناه است. انسان یک دفعه گناه مونه توبه مونه، باز کس گناه مونه، باز گناه مونه. یک شو کس پورن فیلم توخ کده، یک شو پورن سایت توخ کده، یک شو غلط غیر شرعی فیلم توخ کده، باز کس توخ کنه، باز توخ کنه. هر روز طرف ناموسی مردم توخ کنه، هر روز بور طرف سرکوشی سادش نه، طرف دختروی کس مردم توخ کنه. اینها عزیزان من خطرناکتر از گناه هستند. یعنی اصرار اینها از خود عواقب و نتایج بسیار خطرناک داره که ممکن است بعد توفیق توبه انسان را ملاو نشنه. پروردگار عالم مر توفیق بده که به نصیحت گرانبهای رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عمل کنی و گناه را ریزه خیال نکنی. به گناه که انجام دادی خوشحال نشنی بلکه پشیمان چونیم، زود توبه کنیم و اصرار به گناه نداشته باشیم. وقتی که توبه کردیم توبه نسو کنیم دیگه طرف گناه نریم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.